Father, ای شیر ما، ای شور ما، ای افتخار ما، شکوه شوکت ما، قدرت ما، اقتدار ما، خروش نسل ما، خشم بلند روزگار ما، غرور ملت ما، غیرت قوم و تبار ما. آری، او تابو شکن بود و اقتدار باور در گفته‌هایش کاملا قابل احساس است. چون باور گفت ما این را واضح به برادران میگوییم که یک ولسوالی با جمعیت 10,000 نفری و با یک ولسوالی دیگر با جمعیت 180,000 نفری در انتخابات آینده یک نماینده داشته باشد، این غیر عادلانه است. من میگم نه، به هیچ وجه به این ظلم و این ظلم را قبول نمی کنم که 180,000 یک نماینده داشته باشد و 10,000 نیز یک نماینده داشته باشد. همینطور در مسئله نفوذ شماری، جغرافیایی و اداری، آره، او تابو شکن بود. و تشکر فراوان از جناب عبدالله یاوری با سخنان زیبایش که به نکته های خیلی ارزشمند اشاره کرد. تشکر. پدران عقده به دل رفت که شاید به شتاب نسل آینده ما عقده گشا برخیزند. گویا نیست فداکار مگر بار دیگر از دل خاک نیاکان به فدا برخیزند. مدد ای همت و توفیق که این قافله هم همچون دفنان نواموز به پا برخیزند. در یک قسمت از برنامه از خواهر ما نازش مقصودی خواهش میکنیم که ریسرچ تشریف آورده و شعری که در نظر گرفتن مورد خوانش خدمت شما قرار میدیم. تک سواری پشت از پایان باشه
تازی بود و چشم بی نظیر گردش در محور دامن جنگل پر از خوشی بزکشی هم قسمتی از دیر ناگهان وحشت وزید از هر طرف لشکر طوفان پرید از هر طرف پیچ و تابی داده شد شلاق و بید سینه ها زد بید آه از دل کشید شاخه های سبز خاکستر شدند خنده ها نیلوفر پرپر شدند کرکسان پست صاحب خانه شد خانه گنجشک ها ویران شد بادها با امر طوفان پلید دختران بید را گیسو برید بس که سیلی خود بر سیمای با سبت شد هر درخت نقشه با سوگواری ها جوان را پیر آقوبت نفرین تأثیر مشت‌هایت مشت پولادین شدند در شعای دوستی آذین شدند منتشر شد عطر آزادی با گوش دنیا کر شد از شادی با زود اما فرصت فریاد رفت پای کوبی های ما برباد رفت شمریان با فکر قاتل آمدند نسل جنگل قوم باطل آمدن باز سیلی خورد بر سیمای با ثبت شد بر هر درخت نقش داد مضطرب شد وضع تاکستان سر خوشه ها خشکید در باران سر بومیان را خارجی ها خواندند از دیار مادریشان راندند روزگار اهل ایل در بدر بدتر از بد شد خطر پشت خطر قاصدک ها چرخ زد بار دیگر تا جهان از ماجرا شد با خبر مرد از کاشانه های دور دست کولبارش را شبیه آفت او سکوت باغ را فهمیده بود غربت همسایه ها را دیده بود گفت باید پرده ها را زد کنار تا بتابد صبح روشن بیشمار تا بفهماند به ما رقص بهار برف و کولاکش نباشد نامکار از نگاهش قطره ها ایمان چکید بر کویر خفته من باران چکید هیچ خاکی بیرمق را خوش نداشت باغبان شد هر کجا سبزی نکاشت روز بلوا با هوا بیما نرفت از کنار مردم تنها نرفت آسمان خندان برویش در گشود همجوار مهربان هم پر گشود یاور مردان کوهستان ما کوچ کرد از شهر مولا جان ما طرح پرواز کبوتر را نوشت رفت تا آن سوتر از ما تا بهشت دارهای کهنه را از هم گسست میله های مرزبندی را شکست آمد و با درد من پیوند خورد با غرور مرد من پیوند خورد دل برید از راحتی های پلشت از مسیر دره ها آسان گذشت
روبروی دیو محکم ایستاد، مطمئن با نفس محکم ایستاد، تا صدایش می چکد از نای کو، نام او جاریست در غوغای کو، قاتلش رسوا بمیرد تا ابد، نقش او آتش بگیرد تا ابد، چشم نامردش خدایا کور باد، زخم وجدانش بسینا سور باد، شامل نفرین به پایان شود، سرنوشتش عبرت انسان شود. و سلام علیکم و رحمت الله. خواهر ما نازش مقصودی که با شعر زیبایشان آکرد ما را غمگین و متأثر ساختم. درد یک هزاره جامه نیست تا آن را از تن در آورد، درد یک هزاره جامه نیست تا آن را از تن در آورد، چامه و چکامه نیست تا برشته سخن در آورد، نعره نیست تا زنای جان برآورد، دردهای یک هزاره ناگفتنی است، دردهای یک هزاره ناگفتنی است، درد او درد نهفتنی است، درد او این است، درد او این است که درد نبود مزاری و یاران با وفای مزاری است.